مگه میشه پیغمبری که نماز شب برای واجبه تمام عمرش یک بار نماز شبش قضا نشده؟ بر پیغمبر نماز شب واجب. آیات متعدد قرآن میگه، روایات متعدد میگه. چطور میشه این پیغمبر در این حالت شب ماه رمضان، شب عبادت، جنوب باشه تا اذان صبح، بعد دوباره روزه بگیره با همه حالت جنابت؟ و کان املککم لعربه. حالا دیگه توضیحش خیلی برای من دردآور، ناراحت کننده است، نمیخوام اصلا توضیح بدم، انقدر زشته این روایت که دیگه خود برادران اهل سنت برن توضیحشو بخونن دیگه. من اصلا اعصابم خورد میشه اگر ایناشو بخونن. بله خدمتتون عرض کنم، من میگم اون حجوی که یهودی ها کردن پیغمبر رو به دست ما نرسیده و اگر به دست ما میرسید فکر نمی کنم زشتر از این مباحث بوده باشه که نسبت به حضرت موسی یا نه به پیامبر ما. حجو عده از یهودی ها، شاعرای یهودی میمدن به پیغمبر فحاشی میکردن در قالب شعر، حجو میکردن. بله. و حسان ابن ثابت هم میومد جواب پاسخ میداد. بله. این در تاریخ ثبت شده. حجو اونها من ندیدم، به دست ما نرسیده. چقدر اونها زشت بودن؟ آیا زشتر از این روایت صحیح بخاری و مسلم بودن واقعا؟ یه مقایسه ای میشد، بد نبود اصلا که بله. اونا رکیک‌ترن یا اینا رکیک‌ترن. خب واقعا رکیک‌تر از این نمیشه درباره پیغمبر صحبت کرد. روایات دیگه هم درباره پیغمبر هست که من اینها رو سری بخونم. از جمله اینکه پیغمبر نعوذ بالله با حالت جنابت روزه میگرفت، گاهی جنوب میشد. بله. ولی باز روزه میگرفت بدون غسل کردن. بدون غسل کردن. بعد از اذان بیدار میشد، جنوب راحت روزهشو میگرفت و بعدا میرفت غسل میکرد. روایت در صحیح بخاری چندین جای صحیح بخاری و صحیح مسلم متاسفانه این روایت نقل شده. صحیح بخاری همون چاپ صفحه شماره 380 ابو عبدالرحمن اخبر مروان که از عایشه و ام سلمه هر دو گفتن. تهمت دیگه اینا میخوان شریک جرم پیدا کنن، یکی دیگه از زنهای پیغمبر رو هم اضافه کردن که ان رسول الله کان یدرکه الفجر و هو جنب من اهله. پیغمبر نعوذ بالله فجر رو یعنی صبح رو اذان صبح رو درک میکرد در حالی که از ناموسش از همسرش جنوب. بعد از نماز صبح بیدار میشد یا هنگام اذان بیدار میشد و هنوز از ناموسش از همسرش جنوب بود. روایت بعدی، روایت 1927، این دیگه تنهایی از عایشه است. کان النبی، حالا اینم زشته، من خوندنش خیلی برام زشته اصلا، ولش کنید، که پیغمبر نعوذ بالله در حال روزه زن خودش رو میبوسید. و کان املککم لعربه. حالا دیگه توضیحش خیلی برای من دردآور و ناراحت کننده است، نمیخوام اصلا توضیح بدم، انقدر زشته این روایت که دیگه خود برادران اهل سنت برن توضیحشو بخونن دیگه. من اصلا اعصابم خورد میشه اگر ایناشو بخونن. باز روایت بعدی که عایشه میگه کان النبی یدرک الفجر جنبا فی رمضان من غیر حلم فیغتسل و یصوم. ماه رمضان، نعوذ بالله، شب ماه رمضان پیغمبر با یکی از زنهای خودش جنوب میشد، مباشرت داشت، جنوب میشد و بعد فجر رو درک میکرد. بله. یعنی سحری رو هم میخورد، اذان هم میشد، گفته تازه بعدش میره پیغمبر روزه میگیره، غسل میکرد، روزه میگیره. خب قبلش چی؟ این روزه باطله. باز روایت بعدی از عایشه است که اشهد علی رسول الله ان کان لا یصبح جنبا من جماع غیر احتلام ثم یصومه. پیغمبر صبح میکرد، جنوب میشد از جنابتی که با یک از همسرانش بود، احتلام نبود، یعنی در خواب بیداری بوده. نه در خواب نبوده، در بیداری. در خواب نبوده. در اینکه بعض احتلام دو نوعه، یا در خواب کسی محتلم میشه، خواب میبینه محتلم میشه، یا که با ناموسش با همسرش مثلا کسی جنوب میشه. بله. میگه پیغمبر این کارو میکرد تا صبح صبر میکرد، بعد از صبح داره روزه میگرفت. یعنی با حالت جنابت و بیداری، هوشیاری، یعنی نه اینکه خوابش برده باشه پیامبر بیدار بشود. آره دیگه، قشنگ داره تو خودش داره میگه آقا اینجوری وضعیت اینجوری بوده، بیدار بود پیامبر، یا بیدار بود یا به هر حال خوابم میمون. به هر حال روز این باطله. مگه میشه پیغمبری که نماز شب برای واجبه تمام عمرش یک بار نماز شبش قضا نشده؟ بر پیغمبر نماز شب واجب. آیات متعدد قرآن میگه، روایات متعدد میگه. چطور میشه این پیغمبر در این حالت شب ماه رمضان، شب عبادت، جنوب باشه تا اذان صبح، بعد دوباره روزه بگیره با همه حالت جنابت؟ اینم یک سری روایت. همین روایت در صحیح مسلم هم هست، متاسفانه
یعنی روایات متفقون علیه. صحیح مسلم 452 دقیقاً همین روایت که از عایشه خوندیم، روایتی که از ام سلمه اینا نقل کردن. روایتی دیگه ای هست صفحه 453 از عایشه که یک مرد آمد پیش پیغمبر ازش استفتاء کنه، سوال کنه. من میشنیدم از پشت در، من پشت در گوش وایساده بودم، یک نفر آمد از پیغمبر یک مسئله شرعی سوال بکنه. چی سوال کرد؟ یا رسول الله تدرکنی الصلاة و انا جنوب فاصوم. من جنوب بودم ولی تا اذان صبح بیدار نشدم، یعنی بعد از اذان بیدار شده، آیا روزه بگیرم؟ پیغمبر گفت بله منم همینطورم، تنها تو نبودی. و انا تدرکنی الصلاة و انا جنوب فاصوم. منم مثل تو بودم، نماز صبح در کردم، جنوب بودم، همینطور روزه هم گرفتم. حالا نگفته که جنوب نماز خون نخون، وضو گرفت نگرفت، غسل کرد نکرد، ایناشو دیگه در این روایت نیامده. خب خیلی دردآور و ناراحت کننده است این روایات در صحیح بخاری و صحیح مسلم. این پیامبر ما نیست، این پیامبری نیست که خدا فرستاده. بله. پیامبر ما تو این مسائل شرعی خودش دقیق بود. مگه میشه پیغمبر در این مسائل اینجوری راحت باشه و تا صبح با حالت جنابت روزه بگیره؟ خب این مزخرفاتی که اینا در صحیح بخاری و مسلم نقل کردن، واقعا یعنی من عذرخواهی میکنم از این کلمه که به کار میبرم، واقعا حجو پیغمبر اینها. آبرو برای پیغمبر در عالم نگذاشته. در طول تاریخ با استناد به همین روایات صحیح بخاری و مسلم دشمنان خدا، دشمنان پیامبر ما رو تمسخر کردن، مسخره کردن و میبینیم که متاسفانه اینا تعصبی که روی صحیح بخاری دارن 1/100 رو پیغمبر ندارن. خب بیایم این تعصب رو صحیح بخاری و مسلم از بین ببریم، این بت بزرگ رو بشکنیم، از پیغمبرمون دفاع کنیم. بله. اینا چیه که در صحیح بخاری و مسلم؟ آقا ما اینا رو قبول نداریم. اصلا ما اگر صحیح بخاری و مسلم رو قبول نداشته باشیم مگه چی میشه؟ ما اینا رو قبول نداریم، اینا ضعیفن همشون از دم. پیغمبر ما معصوم بوده. پیغمبر مگه میشه اینقدر بهداشت رو رعایت نکنه که نعوذ بالله توی کاسه داخل خانه خودش زیر تخت چجوری آب بکشه، چجوری نمیدونم هیچ نه دیگه، حتما بول اینا هم پاک میدونن دیگه. نه خب لباسش نجس میشه، نماز لباس نجس میشه، خون خوابید. اصلا یک قطره از بول اینقدر نه شده است، اینقدر کراهت شده است. و واقعا اینها عجیبه. تعصبی که حالا به فرمایش حضرت عالی نسبت به صحیح که چرس کنم ضعیف البخاری و خود تعصبی که نسبت به صحابه دارن، تعصبی که نسبت به دیگران دارن، نسبت به پیامبر به خرج نمیدن. خب اجازه بدید یه توقف داشته باشیم، یک برنامه ببینیم و انشالله برمیگردیم و ادامه بحث رو خواهیم داشت.